سلام دوستان، بازم با یک آموزش دیگر، بازم بوکس ساده راحت این دفعه فقط با یه سر تکون دادن با یه ضربه ساده و راحت. یک سه بار سر تکون میدی. یک، دو، سه، چهار. Raider. relax. تمام ضربه قدرت بدن سری جمع
در مبارزه بوکس بعضی دوستان میگن خب سر باید خیلی تکون. نه، همون بوکس میاد سر بگم برات بگم به اندازه 4 ثانیه یا 5 ثانیه سر همینطوری میشه مشت رد شده راحت. خب کل ضربش گرفتش در رد شده. احتیاج به این نیست که تو هم یه تکونی کوچیک یک دو کل صورت نه. بعد خودت ترم زمانی که تو خود مشت بتونی از طرف رد کنی برای تو اجازه میدی یا فراهم میشه که تو طرف بتونی یک مشتی. اگر نه، اگر تو مشت طرف رد نتنی حتی با دفاع با هر چی مشت دوم تو نمیتونی بزنی. باز اون مسلط زمانی تو مسلط سر زو بهتر میتونی مشتی و زمانی تو مشت رد کنی. 1 2 3 4. خب اینا برای چی مشتای بیشتر؟ طرف زمانی که خیلی بعضی ها فقط مشت مستقیمش خیلی زیاد روش کار نه، فقط مشت مستقیم استفاده نه، بیشتر برای اونه. اگر تو در مقابل کسی که خیلی مشت مستقیم استفاده مونه خیلی مسلطه قرش هم تره بلنده، اگر این بلد با این بتونی مشت رد کنی خیلی برات راحت میتونی طرف را بزنی. اگر نه این بلد نباشی تو اصلا مستقیمت با اون نمیتونی، چون اون دیگه تو اجازه آپرکارت و یوک اینا رو نمیده. مثلا دی پسی هم خودش جز یک خیلی ضربای خیلی قوی به کار بردم. شد چرا؟ تو ضربای طرف را دفع مونه. طرف هر ضربه میزنه خیلی انرژی میخواد با اون قدرت. تو اگه 5 تا مشتش رد کنی طرف خستش ده. بعد به تو اجازه میده که وقتی رد یک کشیده بزنی تو بهترین جاش، مثلا بغل صورت و بغل گردن و بغل سرش. پس یک ضربه 1 2 3 4 خدا نگهدار.